ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. شنونده های گرامی، چند است که همصحبت کیسرای نوشین روانیم و گوش بر پندهای آن شاه جهانیم. در گفتار پیشین نیز همراز او بودیم و پاسخهای او را به خردمندان بارگاهش شنودیم. اندرز داد شاه روشن روان که به اندازه باید خواهش کرد از یزدان. اگر یافتی گنج نباشی برنج و دستی بخشش کشایی تا در ملک نیکنامی بپایی. پرسیدند که شاه چگونه بهتر؟ پاسخ دادم پاکگوهر که شاه دادگر، از کار جهان آگاه و به اهل هنر نیکوخواه. و از شهریاران هر که بی آزارتر است به شهریاری سزاوارتر است. بیش از این شاه باید شکست نفس باشد، ستایش اطرافیان نخواهد، چون که ستایش مغرضان بزرگی او را بکاهد. سپس حکایت کردیم که این زمان قیصر روم درگذشت و حکمرانی ملک را بر پسر گذاشت. شاه کسری به شاه نوتخت نامه کرده تسلیش داد و گفت که می تواند به یاری او کند اعتماد. ولی پسر قیصر فرستاده شاه ایران را خوش نپذیرفت و بادی سخنهای گفت. چون کسری از این آگاه شد، دل پر آه شد، تیغ خشم بر آن قیصر پسر قیصر کشید و سوی روم لشکر. آن گیرودار با چی انجامید از این گفتار خواهد شنید. گوینده ها حاجی اسماعیل پیر محمد زاده، صباحت قاسم، عبدالرشید خوجمقلوف، نظر یزدانی و گلرخسار صفی. لشکر کشیدن کسری بر روم و وام گرفتن از بازارگانان. چو آگاهی آمد به قیصر ز شاه، که پرخشم از ایران بشد با سپاه. بیامد ز اموریه تا حلب، جهان شد پرآشوب و بانگ و جلب. سواران رومی چو 300,000، حلب را گرفتند یکسر حصار. سوار اندر آمد ز هر سو به جنگ، نبود جنگشان را فراوان درنگ. بیاراست بر هر در منجنیق، ز گردان روم آنکه بود جاسلیق.
حصار سقیلا بپرداختند، کزان سو همه تاختن ساختند. جلب شد به کردار دریای خون، به زنهار شد لشکری باترون. به اندازه کشتند از ایشان به تیر، بر رزم اندرون چند شد دستگیر. به 2 هفته از رومیان 30,000، گرفتند و بردند زی شهریار. به پیش سپه کنده ساختند، به شبگیر آب اندر انداختند. به کنده ببستند بر شاه راه، فرو ماند از جنگ شاه و سپاه. سپهدار روزی دهان را بخواند، وز آن جنگ چند سخنها براند. که این کار با رنج بسیار گشت، به آب و به کنده نشاید گذشت. سپه را درم باید و دستگاه، همان اسب و خفتان و رومی کلاه. سوی گنج رفتند روزی دهان، دبیران و دستور شاه جهان. از اندازه لشکر شهریار، کم آمد ز دینار 300,000. بیامد بر شاه موبد چو گرد، به گنج آنچه بود از درم یاد کرد. دیژم کرد شاه اندران کار چهر، بفرمود تا رفت بوزرجمهر. بدو گفت اگر بدره ماند تهی، چه باید مرا نام شاهنشهی؟ برو هم کنون ساروان را بخواه، هیونان به خط برافگن براه. صد از گنج مازندران بار کن، وزو بیشتر بار دینار کن. به شاه جهان گفت بوزرجمهر، که شاه با داد و بارای و مهر. سوی گنج ایران دراز است راه، تهی دست و بیکار ماند سپاه. بدین شهرها گرد ما در کس است، که 101 ز مالش سپه را بس است. ز بازارگانان و دهقان درم، اگر وام خواهی نگردد دژم. بدان کار شد شاه هم داستان، که دانای ایران بزد داستان. فرستاده جست بوزرجمهر، خردمند شادان دل و خوب چهر. بدو گفت از ایدر 2 اسپه برو، گزین کن یک نام بردار نو. ز بازارگانان و دهقان شهر، کسی را کجا یابد از نام بهر. ز بهر سپاه این درم وام خواه، به زودی بفرماید از گنج شاه. بیامد فرستاده خوش سخن، که نو بود به سال و به دانش کهن. پیامبر به اندیشه باریک بود، بیامد به شهری که تاریک بود. درم خواست وام از پی شهریار، برو انجمن شد بس مایدار. یکی کفشگر بود موزه فروش، به گفتار او پهن بگشاد گوش. درم چند باید بدو گفت مرد، دلاور شمار درم یاد کرد. چونین گفت که پرخرد مایدار، 40 مرد درم هر مر 100,000. بدو کفشگر گفت کین من دهم، سپاس ز گنجور بر سر نهم. بیاورد کبان و سنگ و درم، نبود هیچ دفتر به کار قلم. چو بازارگان را درم سخته شد، فرستاده از کار پردخته شد. بدو کفشگر گفت کی خوب چه، نرنجی بگویی به بوزرجمهر. که اندر زمانه مرا کودک است، که بازار او بر دلم خار نیست. بگویی مگر شهریار جهان، مرا شاد گرداند اندر نهان. که او را سپارم به فرهنگیان، که دارد سری مایه و هنگ آن. فرستاده گفت این ندارم برنج، که کوتاه کردی مرا ره به گنج.
بیامد بری شاه بوزرجمهر، بر آن خواسته شاد بگشاد چهر. چنین گفت از آن پس که یزدان سپاس، که هستم چنین پاک و یزدان شناس، که در کشور من یک موزه دوز، بدین گونه شاد است و گیتی فروز. که چندین نهاده درم باشدش، مبادا که از ما ستم باشدش. نگر تا چه دارد کنون آرزوی، بماناد بر ما همین رای و خوی. چو وامش بتوزی درم 100,000، بده تا بدارد ز ما یادگار. هم از زیر دستان توانگر شوند، جهان جو و با تخت و افسر شوند. مباد ایچ بیدادگر شهریار، درفشان بود شاه و به روزگار. به شاه جهان گفت بوزرجمهر، که ای شاه نیکختری خوب چهر. یکی آرزو کرد موزه فروش، اگر شاه دارد به گفتار گوش. فرستاده گفتا که این مرد گفت، که شاه جهان با خرد باد جفت. یکی پور دارم رسیده بجای، به فرهنگ جوید همه رهنمای. اگر شاه باشد بدین دستگیر، که این پاک فرزند گردد دبیر. به یزدان بخواهم همه جان شاه، که جاوید باد این سزاوار گاه. بدو گفت شاه ای خردمند مرد، چرا دیو چشمی تو را خیره کرد؟ برو همچنان بازگردان شتر، مبادا کزو سیم خواهیم و دور. چو بازارگان بچه گردد دبیر، هنرمند و با دانش و یادگیر. چو فرزند ما برنشیند به تخت، دبیر ببایدش پیروز بخت. هنر یابد از مرد موزه فروش، سپارد بدو چشم بینا و گوش. به دست خردمند مردی نژاد، نماند جز از حسرت و سرد باد. شود پیش او خوار مردم شناس، چو پاسخ دهد زود یابد سپاس. به ما بر پس از مرگ نفرین بود، چو آیین این روزگار این بود. نخواهیم روزی بدان گنج داد، درم زو مخواه و مکن رنج یاد. همکنون شتر بازگردان ز راه، درم خواه و از موزه دوزان مخواه. فرستاده برگشت و شد با درم، دلی کفشگر زان درم پر ز غم. آمدن فرستادگان قیصر نزد نوشین روان با پوزیش و نثار. شب آمد، دژم شد ز گفتار شاه. خروشی جرس خواست از بارگاه. طلایه پراکند بر گرد دشت، همه شب همی گردی لشکر بگشت. ز ماهی چو خورشید بنمود تاج، برافگند خلعت زمین را ز عاج. طلایه چو گشت از لبی کنده باز، بیامد بری شاهی گردن فراز. که پیغامی از قیصر آمد به شاه، پر از درد و پوزیش کنان از گناه. فرستاده آمد همانگه دوان، ستایش کنان پیش نوشین روان. چو رومی سر و تاج کسری بدید، یکی باد سر از جگر برکشید. به دل گفت کینت سزاوار شاه، به شاهی و مردی و چندین سپاه.
وزان فیلسوفان رومی چهیل، زبان پر ز گفتار و پرباد دیل. ز دینار با هر یک 30,000، نثار آوریدند بر شهریار. چو دیدند رنگی رخی شهریار، برفتند گریان و پیچان چو مار. شهنشاه چون دید بنواختشان، به آیین یکی پایگه ساختشان. سخن گفت گوینده پیش رو، که ای شاه قیصر جوان است و نو. پدر مرده و ناسپرده جهان، نداند همی آشکار و نهان. همه سر به سر باجداری توییم، پرستار و در زینهاری توییم. تو را روم ایران و ایران چو روم، جدایی چرا باید این مرز و بوم؟ چه خاقان چینی چه در هند شاه، همی از تو دارند تخت و کلاه. خرد در زمانه شهنشاه راست، کزو داشت قیصر همی پوشت راست. اگر کودک نارسیده به جای، سخن گفت بی دانش و رهنمای. ندارد شهنشاه از او کین و درد، که شاد است از او گنبدی لاژورد. همه باژ روم آنچه بود از نخست، سپاریم و عهد بیاید درست. بخندید نوشین روان زان سخن، که مردی فرستاده افکند بون. بدو گفت گر نامور کودک است، خرد با سخن نزد او اندک است. چه قیصر چه آن بی خرد باترون، زمانش روان را گرفته زبون. همه هوشمندان اسکندری، گرفتند پیروزی و برتری. کسی کو بگردد ز فرمان ما، بپیچد دل از رای و پیمان ما. از آباد بومش براریم خاک، ز گنج و ز لشکر نداریم باک. فرستادگان خاک دادند بوس، چنان چون بود مردمی چاپلوس. که ای شاه پیروزی برتر منیش، ز کاری گذشته مکن سرزنیش. همه سر به سر خاک رنجی توییم، همه پاسبانانی گنجی توییم. چو خشنود گردد ز ما شهریار، نباشیم ناکام و بدروزگار. ز رنجی که ایدر شهنشاه برد، همه رومیان آن ندارند خورد. ز دینار پر کرده 10 چرم گاو، به گنجی تو آریم از بهر ساو. به کمی و بیشیش فرمان رواست، پذیری ز ما گرچه این ناسزاست. چنین داد پاسوخ که از کاری گنج، جهان دیده دستور باشد برنج. همه رومیان پیش موبد شدند، خروشان و با اختری بد شدند. فراوان ز هر در سخن راندند، همه راز قیصر برو خواندند. ز دینار گفتند و از گاو و پوست، ز کاری که آرام روم اندروست. چنین گفت موبد اگر زر دهید، ز دیبا چی مایه بران سر نهید. به هنگام برگشتن شهریار، ز زیبایی زربفت باید 1000. که خلعت بود شاه را هر زمان، چی با کهتران و چی با مهتران. بر این برنهادند و گشتند باز، همه پاک بردند پیشش نماز. ببود شاه چندی بدین رزمگاه، چو آسوده شد شهریار و سپاه. ز لشکر یکی مرد بگزید و گرد، که داند شمار و نوشت و سترد. سپاهی بدو داد
تا باژ روم، بخواهد سپارد به آبا بوم. و آنجا بیامد سوی تیسفون، سپاهی پسی پشت و پیش اندرون. همه یک سرآباد با سیم و زر، به سیمین ستام و به زرین کمر. ز بس پرنیانی درفشی سران، تو گفتی هوا شد مگر پرنیان. در و دشت گفتی که زرین شده است، کمرهای گوهر چو پروین شده است. چون نزدیک شهر اندر آمد ز راه، پذیره شدندش فراوان سپاه. همه پیش کسری پیاده شدند، کمر بسته و دل گشاده بودند. هر آن کس که پیمود با شاه راه، پیاده بشد تا دری بارگاه. همه مهتران خواندند آفرین، بدان شاهی بیدار با آفرین. هر آن کو بود از موبدان نامدار، برو کرد یاقوت و گوهر نثار. چو تنگ اندر آمد به جایی نشست، به هر مهتر شاه بنمود دست. برفتند گردان به آرام خویش، برافراخته در جهان نام خویش. گفتار نوشین روان اندر ولیعهد کردن پسر خود هرمزد را. جهانجوی دهقان آموزگار، چی گفتند در این گردش روزگار؟ که جان و دل اندر سپنجی سرای، نبندد خرد یافته نیک رای. که روز فراز است و روز نشیب، گه با خرام و گه با نهیب. سرانجام بستر بود خیره خاک، یکی را فرازی یکی را مغاک. نشان نداریم از این رفتگان، که بیدار و شادند اگر خفتگان. بدین گیتی ار چندشان برگ نیست، همان آرزومندی مرگ نیست. اگر سال 100 باشد ار 25، یکی شد چو یاد آید از روز رنج. چی آن کس که گوید خرام است و ناز، چی گوید که درد است و رنج و نیاز. کسی را ندیدم به مرگ آرزوی، ز بیراه و از مردمی نیک خوی. چی دینی چی آهرمنی بت پرست، ز مرگند بر سر نهاده 2 دست. چو سالت شد ای پیر بر 61، می و جام و آرام شد بی نمک. نبندد دل اندر سپنجی سرای، خرد یافته مردمی پاک رای. بگاهی بسیچیدنی مرگ می، چو پیراهنی شعر باشد بدی. فسرده تن اندر میانی گناه، روان سوی فردوس گم کرده راه. زیاران بسی ماند و چندی گذشت، تو با جام همراه مانده به دشت. به آغاز اگر کار خود ننگری، به فرجام ناچار کیفر بری. ز بد کردن آید به حاصل زیان، اگر بد کنی غم بری از جهان. مشو شادمان ار بدی کرده ای، که آزرده گردی گر آزرده ای. به آخر تو را رفتن آید بدان، اگر چند ایدر بوی سالیان.
بیفزای نیکی تو تا ایدری، که گردی از آن شاد چون بگذری. ز گفتار و کردار این روزگار، ز ما ماندن در جهان یادگار. زمان خواهم از کردگاری زمان، که چندان بماند دلی شادمان. که این داستانها و چندین سخن، گذشته برو سال و گشته کهن. ز هنگام گلشاه تا یزدگرد، ز گفتی من آید پراکنده گرد. بپیوندم و باغ بیخو کنم، سخنهای شاهنشهان نو کنم. همانا که دل را ندارم برنج، اگر بگذرم زین سرای سپنج. چی گوید کنون مردی روشن روان، زرای جهاندار نوشین روان. چو سال اندر آمد به 74، پراندیشه مرگ شد شهریار. جهان را همه کد خدای بجوست، که پیراهنی داد جوید نخوست. دیگر کو به درویش بر مهربان، بود نیز بیرنج و روشن روان. پسر بود مرو را گرانمایه 6، همه راد و بینا دل و شاهوش. به مردی و پرهیز و فرهنگ و رای، جوانانی با دانش و دلکشای. از ایشان خردمند و مهتر به سال، گرانمایه هرموز بود بی همال. سرافراز و با دانش و خوب چهر، بر آزادگان بر بگسترده مهر. بفرمود کسری به کارآگهان، که جویند رازی وی اندر نهان. نگه داشتندی به روز و به شب، اگر داستان را گشادی دو لب. ز کاری که کردی بدی یا بهی، رسیدی به شاه جهان آگهی. به بوزرج مهران زمان شاه گفت، که کاری همی داشتم در نهفت. ز 70 چون سالیان برگذشت، سر و ریش مشکین چو کافور گشت. چو من بگذرم زین سپنجی سرای، جهان را بباید یکی کد خدای. که بخشایش آرد به درویش بر، به بیگانه و مردمی خویش بر. ببخشد بپرهیزد از مهر گنج، نبندد دل اندر سرای سپنج. نراند سخن جز برای و بداد، همیشه خردمند و نیک و نهاد. سپاسم به یزدان که فرزند هست، خردمند و دانا و ایزد پرست. وز ایشان هرموز نازان ترم، برای و به هوشش فروزان ترم. ز بخشایش و بخشش و راستی، نبینم همه بر دلش کاستی. همیشه به نیکی بود رای اوی، ابر گاه شاهان سزد جای اوی. کنون موبدان و ردان را بخواه، کسی کو کند سوی دانش نگاه. به دانش ورا آزمایش کنید، هنر بر هنر بر فزایش کنید.
پرسش موبدان از هرمزد و پاسخ دادن او. شدند اندران موبدان انجمن، ز هر در پژوهنده و رایزن. جهانجوی هرمزد را خواندند، بر نامدارانش بنشاندند. نخستین سخن گفت بوزرج مهر، که ای شاه نیک اختر و خوب چهر. چی دانی کزو پاک جان و خرد، شود روشن و کالبد برخورد. چنین داد پاسخ که دانش به است، که دانا بری مهتران بر مه است. بدانش بود مرد را ایمنی، ببندد زبد دست آهرمنی. دگر بردباری و بخشایش است، که تن را بدو نام و آرایش است. بپرسید کان چی بود سودمند، کدام است و مرد از چی گردد بلند. چنین داد پاسخ که آن کز نخست، به نیک و بد آزرم هر کس بجست. بکوشید تا بر دل هر کسی، از او رنج بردن نباشد بسی. سه دیگر بگیتی هر آن کس که داد، بداد از تن خود همو بود شاد. نگه کرد پرسنده بوزرج مهر، بدان مهتری پاک دل خوب چهر. بدو گفت از گفتنی هرچی هست، بگویم تو بشمر یکایک بدست. سراسر همه پرسشم یاد گیر، به پاسخ همه داد بنیاد گیر. سخن را مگردان پس و پیش هیچ، جوان مردی و داد دادن بسیج. اگر یاد گیری چنان بیگمان، کشاده است بر تو دری آسمان. که چندین به گفتار بشتافتم، ز گوینده پاسخ فزون یافتم. جهاندار آموزگاری تو باد، خرد روشن و بخت یاری تو باد. کنون هر چی دانم بپرسم ز داد، تو پاسخ کنم زانچه آیدت یاد. به پاسخ خردمند پیدا شود، به هر آرزو بر توانا بود. سخن همچو قفل است و پاسخ کلید، به پاسخ بد از نیک آید پدید. ز فرزند گو بر پدر ارجمند، کدام است شایسته و بیگزند. به بخشایش دل سزاوار کیست، که بر درد او بر بباید گریست. ز کردار نیکی پشیمان کی راست، که دل بر پشیمانی او گواست. سزا کیست کو را نکوهش کنیم، ز کردار او چون پژوهش کنیم. ز گیتی کجا بهتر آید گریز، که خیزد از آرام او رستخیز. بدین روزگار از کی باشیم شاد، گذشته چی بهتر که گیریم یاد. زمانه که آن را بباید ستود، کدام است و ما بر چی داریم سود. گران مایتر کیست از دوستان، کز آواز او دل بود بوستان. کرا بیشتر دوستان در جهان، که شادند از او آشکار و نهان. همان نیز دشمن کرا بیشتر، که باشند بر وی بداندیشتر. سزاوار آرام جستن کجاست،
که دارد جهاندار زو پشت راست. ز گیتی زیانکارتر کار چیست؟ که بر کرده خود بباید گریست. ز چیزی که مردم همه پرورد، چه چیز است کان زودتر بگذرد؟ ستمگارکش نزد او شرم نیست، کدام است کش مهر و آزرم نیست. تباهی بگیتی ز گفتار کیست؟ دلی دوستان پر ز آزار کیست؟ چه چیز است کان ننگ پیش آورد، همان بد ز گفتار خویش آورد. به یک روز تا شب برآمد ز کوه، ز گفتار دانا نیامد ستوه. چو هنگام شمع آمد از تیرگی، سری مهتران تیره از خیرگی. ز گفتار او چون غمی گشت شاه، همه کرد خاموش و پاسخ نگاه. گرانمایه هرمزد بر پای خواست، یکی آفرین کرد بر شاه راست. که از شاه گیتی مبادا تهی، همه باد بر تخت شاهنشهی. مبادا که به تو ببینیم تاج، گر شاهی و گر تخت آج. سرشت جهان پیش تو خاک باد، گزند تو را چرخ تریاک باد. سخن هرچه او گفت پاسخ دهم، بدین آرزو رای فرخ نهم. ز فرزند پرسید دانا سخن، از او بایدم پاسخ افکند بون. ز فرزند باشد پدر شاد دل، ز غمها بدو دارد آزاد دل. اگر مهربان باشد او بر پدر، به نیکی گراینده و دادگر. دگر آن که بر جای بخشایش است، بر او مژده را جای پالایش است. بزرگی که بختش پراکنده گشت، به پیش یکی ناسزا بنده گشت. ز کار وی ار خون خروشی رواست، که ناپارسای بر او پادشاست. دیگر هر که با مردم ناسپاس، کند نیکویی ماند اندر هراس. هر آن کس که نیکی فراموش کند، خرد را بکوشد که بیهوش کند. دیگر گفت کارام و راه گریز، گرفتن کجا خوب تر از ستیز. به شهری که بیداد شد پادشاه، ندارد خردمند بودن روا. ز بیدادگر شاه باید گریز، کزو خیزدن در جهان رستخیز. چو گوید که دانی که شادی بدوست، برادر بود یا دلارام دوست. دیگر آن که پرسد که کار زمانی کزو گم شود بدگمان. روا باشد در چند بیستاییش، همان در ستاییش بیفزاییش. دیگر آن که پرسید از مرد دوست، ز هر دوست یارمندی نکوست. توانگر بود چادر او بپوش، چو درویش باشد تو با او بکوش. کسی که فروتنتر و رادتر، دل دوستانش بدو شادتر. دیگر آن که پرسد که دشمن کی راست، کزو دل همیشه به درد و بلاست. که گستاخ باشد زبانش به بد، ز گفتار او دشمن آید سزد. دیگر آن که پرسد که دشخوار چیست، به آزار دل را پرآزار چیست. چو بدگو و بدساز با او نشست، یکی زندگانی بود چون کبست. دیگر آن که گوید گوا کیست راست، که جان و خرد بر گوایش گواست. به از آزمایش نباشد گوا، گوایی سخنگو و
فرمان روا. زیانکار تر چیز گفتا که چیست، که فرجام از آن بعد بباید گریست. چو چیره شود بر دلت بر هوا، هوا بگذرد همچو باد هوا. پشیمانی آید به فرجام زود، گل آرزو را نشاید پسود. دیگر آن که گوید که گردانتر است، که گر پای جویم به دستم سر است. چون این دوست مرد نادان بود، سرشتش بد و رای گردان بود. دیگر آن که گفتا ستمگاره کیست، بریده دل از شرم و بیچاره کیست. چو کژی کند مرد بیچاره خوان، چو بی شرمی آرد ستمگاره خوان. هر آن کس که او پیشه گیرد دروغ، ستمگاره خانمش بی فروغ. تباهی که گفتی ز گفتار کیست، به آزار و پردرد و آزار کیست. سخن چین و دو رویه بیکار مرد، دل هوشیاران کند پر ز درد. بپرسید دانا که عیب از چی بیش، که باشد پشیمان ز گفتار خویش. هر آن کس که راند سخن از گزاف، بود بر سری انجمن مرد لاف. بگاهی که تنها بود در نهفت، پشیمان شود زان سخنها که گفت. همان در زمان چون کش آید سخن، به پیش آرد آن لافهای کهن. هنرمند با مردمی بی هنر، کس از آزمایش نیابد گذر. همه پرسش این بود و پاسخ همین، که بر شاه باد از جهان آفرین. زبانها به فرمانش گوینده باد، دل راد او شاد و جوینده باد. شهنشاه کسری بدو خیره ماند، بس آفرینی کیانی بخواند. ز گفتار او انجمن شاد گشت، دل شهریار از غم آزاد گشت. نبیشتند عهد به فرمان شاه، که هرمزد را داد تخت و کلاه. چو قرطاس چینی شد از باد خشک، نهادند مهر برو بر ز مشک. و موبد سپرد آن به پیش ردان، سرافراز بیدار دل بخردان. بپیوندم این عهد نوشین روان، به پیروزی شهریار جهان. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدابردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.